سلام، خسته نبود. سلام. دوباره گاهی تنهایی. والا شورم یه ساعت تنزوگ و امرن دنبال لباس مادونون با اونش لباسه هستی از گفتم واسون باید تایی چو بله با راست کنید گوش نجرون یکی دی بس چیدیم دعوا چیدیم الان انانو بکر رفتیم من مجبورم خون نده درست کنم. واقعا متاسفم شوهر درچت میکنه. من چاره نه خون باید درستش کنم این بچه که ناداره الان خیلی طوری درستش کنی؟ خیلی کنی؟ تو بله منم نه طوری اجازه که بجا با هم ازورم راه درست کنم تو بله منم فرست خوب موفق. درست کنم تو بله بزنیم به نظرت خانم افراتون نه ایده خوبیه. طبعا تو بله دارم جای نراست کنم
خوبه تو باشد. Matma. Ligar da Semerzinho.
الیاز اصلا حال نه. خانم پراتو گردنده شوی سبارو پرات شنوسی سسانه دوباره تشنج کی؟ الیاز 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 کسی خانم خود ناراحت نکن. ایران داخل چادر هوا گرمه تا بریم شدر مینیم بهتر نیبو. بیشتر اونو بودم الیاز دیگه الیاز کسی خانم واقعا متاسفم. هم راه طولانیه هم هزینه بیمارستان رو هده قبوش تی دور یا نمار مغزی بجرو. تازه وقت ناراحت نکن شالا همه چی درستیم. اینا داره وقتش این خیلی فشار است. چه شانسی خصوصا زارو چه درام بقیه بعد یا دیوری نه چه کنم دیدم
شانسی خانم ایری کلی سنگ داره. نیه گو بیا این طرف در بچینی؟ نه چه چوبت کوتاه دیدم. با هم بچینیم برداره. از یه تو بری خیلی سنگ داره.